پدر با پسر گفت به قهر که تو آدم نشوی جان پدر. حیف آن عمر که عیب سر و پا در ره تربیتت کردم صرف. دل فرزند از این حرف شکست، بیخبر از پدرش کرد سفر. رنج بسیار کشید و پس از آن زندگی گشت به کامش چو شکر. عاقبت شهرت و والایی یافت، حاکمی شهر شد و صاحب زر. چند روزه بگذشت و پس از آن امر فرمود به احضار پدر. پدرش آمده از راهی دراز، نزد حاکم شد و بشناخت پسر. پسر از غایت خودخواهی و کبر نظر افکند به سراپای پدر. گفتی که تو آدم نشوی، تو کنون حشمت و جا هم بنگر. پیر خندید و سرش داد تکان، گفت این نکته برون شد از در. من نگفتم که تو حاکم نشوی، گفتم آدم نشوی جان